ما یه مسئله‌ای داریم تو معارف دینیمون، همتون به هر حال تو قرآن و روایات دیدید، مسئله حبط اعمال، که بعضی از اعمال بد میزنه اعمال خوب رو حبط میکنه. البته این کلیت نداره، اینجوری نیست که هر عمل بدی بزنه هر عمل خوبی رو خراب کنه، اینجوری نیست. اصل اینه که اعمال خوب سر جاشه، اعمال بد هم سر جاشه. اعمال خوب آثار خودشو داره، اعمال بد آثار خود، این اصله. اما ما تو روایاتمون دیگه در حد تواتر هست. تو قرآن دیگه اصلا چرا روایات رو ما که بخوایم سندش رو درست کنیم، تو قرآن هست. بعضی از موارد بعضی از اعمال بد آنچنان بده که حالا اینش دیگه حسابش دست ما نیست، آنچنان بده که میزنه اعمال خوب رو کلن یا بعضن از بین میبره، یا تمام اعمال خوب یا بعض اعمال خوب رو از بین میبره، که مثلا حبط. تو دینداری ناقص تازه این اتفاق هم میفته. خدا رحمت کنه آیت الله پهلوانی رو که به هر حال شاید بعضی از دوستان حداقل حالا اسم ایشون رو شنیدن، تو کتاباشون خب سعادت پرور پشت کتاباشون مینویسه. ایشون میفرمود من تو خونه یه موقع بد اخلاقی کردم، حالا تعبیر بد اخلاقی عصبانیت، تعبیر بد اخلاقی رو من اصلاح میکنم. یه جا من عصبانی شدم، به من فهموندن 20 سال از گریه ها و ناله ها و اشکات از بین رفت. 20 سال از گریه ها و ناله ها سوخت، از بین رفت. تو روایت هم داریم از پیغمبر اکرم ان سوء الخلق لیفسد العمل. خب شما نگاه بکنید وقتی همچین وضعیتی هست، دینداری ناقص اصلا گاهی موقع میتونه بعضی از جاهایی که آدم مراعات نمیکنه و خلاف دین عمل میکنه اون کارهای خوبش رو هم از بین ببره که آثار او رو هم نبینه. من تو کنگره مرحوم مولا حسین ملی همدانی بود از آیت الله حسن زاده آملی، من خودم شنیدم، من خود ایشون دیگه داشت صحبت میکرد که ایشون فرمود که من آمل یه تابستانی بودم که به هر حال با بعضی از شاگردانی که می اومدن اونجا، همون محل روستای خودشون، درس و بحث و به هر حال این چیزا رو صبح داشتیم. بعد میرفتم نماز ظهر و عصر و نهار رو میخوردم، یه استراحتی میکردم که اون استراحت بعد از ظهر خیلی احتیاج داشتم، یه ساعت باید میخوابیدم. گفت رفتم بخوابم، بچه‌ها تو خونه شلوغ پلوغ کردن، خیلی عصبانی شدم. حالا عصبانیت به تناسب خود ایشون دیگه، حالا با اون به هر حال دل پاکی که داره. میگه اومدم پرخاشی کردم به بچه‌ها، رفتم بخوابم، دیگه دیدم نمیتونم، دیدم خوابم نمیبره که به هر حال اینا بچگیشو باید بکنه، خب ما تحملمون رو باید ببریم بالا، این چرا اینجوری من پرخاش کردم. رفتم بیرون یه جعبه شیرینی گرفتم دل بچه‌ها در بیارم، دیدم نه، دلی که شکست با یه جعبه شیرینی درست نمیشه. خودم نتونستم دیگه تحمل بکنم، انقدر فشار بهم اومد و حس تاریکی میکردم. به خانواده گفتم که یه چند روزی من مسافرت میرم. از آمل رفتم تبریز، رفتم خدمت استادمون آیه الهی، برادر علامه طباطبایی، آیه یاسر حسن الهی طباطبایی، که واقعا ایشون هم خیلی فوق‌العادگی داشت. میگفتن از جهت فلسفی و عرفانی اگه از علامه طباطبایی خود آیه حسن زاده میگفتم بالاتر اگر نبود کمتر نبود، تا گمنام بود دیگه، گمنام بود. میگه من رفتم خدمت ایشون، تا در خونه زدم، خود ایشون اومد من رو دید، یه مرتبه تعجب که آیه حسن زاده شما کجا، اینجا کجا، شما دوی آمل باشی. گفتم آقا بریم تو میگم. رفتیم، هنوز داشت به تعارفات اولیه میگذشت که خوش آمدی و اینا. بعد یه مرتبه آیه الهی گفتش که راستی آیه حسن زاده آیه قاضی از شما گله داشت. خب آیه قاضی از دنیا رفته بود، ولی به هر حال میگفتن که بعد از مرگش با شاگردان قوی خودش ارتباطش برقرار بود، از جمله علامه طباطبایی و از جمله برادر علامه طباطبایی. آقای حسن زاده آقای قاضی از شما، یعنی از عالم برزخ، از شما گله داشت. آقای حسن زاده میگه من گفتم چه گله‌ای؟ ایشون فرمودن که آقای قاضی فرمودن آقای حسن زاده با این کاراش بخواد خدمت امام زمان برسه، با این کاراش بخواد. آقای حسن زاده مگه شما چیکار کردی؟ آقای الهی فقط واسطه بود، داشت پیغام آقای قاضی رو با آقای حسن زاده میرسه. گفت آقای حسن زاده مگه شما چیکار کردی؟ ایشون میفرمود من تا بناگوش سرخ شدم از خجالت. گفتم همون کاری رو کردم که به خاطرش از آمل بلند شم بیام پیش شما، دلم باز بشه، یه مقدار دلم باز بشه، دل شکستم. یعنی گاهی موقع این شکلی آدم که یه مرتبه خیلی همون جاهایی که آدم مراعات نمیکنه، البته هر کسی در حد خودش و به تناسب خودش، جاهایی که مراعات نمیکنه میزنه خیلی چیزای دیگر رو از بین میبره.